تیتر اول امشب: نخست وزیر عراق در تهران، ظریف در مسکو. شدت گرفتن شمار سفرهای منطقه‌ای همزمان با افزایش فشارهای غرب بر ایران. شروع بررسی اطلاعات پرواز 752 خطوط هوایی اوکراین و تشریح جعبه سیاه در بخش زیر ذره‌بین امشب. و بدترین تابستان تاریخ سینما بعد از جنگ جهانی دوم. کرونا هالیوود را هم کلافه کرده. به تیتر اول خوش آمدید. سلام بر شما. دستگاه دیپلماسی ایران روزهای شلوغی را پشت سر می‌گذارد. مصطفی کاظمی نخست وزیر عراق به تهران رفته، همزمان محمد جواد ظریف وزیر خارجه ایران هم در مسکو است. دیروز هم آقای ظریف در عراق بود. وزیر خارجه ایران در مسکو و در کنفرانس خبری با همتای روسش که همین حالا هم ادامه دارد، درباره توافق 20 ساله با روسیه که سال آینده به پایان میرسد چنین گفت: ما توافق دو جانبه ایران و عهدنامه روابط دو جانبه ایران و روسیه در آینده نزدیکی میرسه به 20 سالگی و به صورت اتوماتیک برای 5 سال آینده تمدید خواهد شد. ما توافق کردیم که همزمان تلاش بکنیم که یک توافق بروزی رو برای دراز مدت بین دو کشور تنظیم بکنیم. همینطور در مورد برجام ما از موضع محکم فدراسیون روسیه و چین در آژانس بین‌المللی انرژی اتمی و همینطور در شورای امنیت سازمان ملل متحد بسیار قدردانی می‌کنیم. بخشی از گفته‌های محمد جواد ظریف بود، وزیر خارجه ایران، که همین لحظاتی پیش کنفرانس مطبوعاتیش با همتای روسش به پایان رسید. در طول نیم ساعت آینده تیمی از کارشناسان خبرنگاران برای بررسی این سفر آقای ظریف و خبرهای دیگر ما را همراهی خواهند کرد. اما پیش از همه بریم سراغ پارسا مصدق، خبرنگارمون در مسکو، که حرفای آقای لاوروف و ظریف رو گوش داده. مهمترین های آنچه که گفتند چه بود؟ مهمترین سخنانی که آقای لاوروف و آقای ظریف در نشست خبری و در جریان دیدار امروزشان به او تاکید داشتند بحث برجام بود و تاکید هر دو کشور که تمام تلاش‌هایشان را به خرج خواهند داد تا برجام حفظ بشه و روسیه گفت که فکر میکنه هنوز شانس برای حفظ برجام وجود داره و این تلاش را تا آخرین حد انجام خواهد داد تا برجام کماکان حفظ بشه. همچنان دو طرف از تمدید توافق 20 ساله ایران و روسیه که سال آینده به پایان میرسه خبر دادند و از احتمال این که مذاکراتشان به نتیجه این نظر ارتباطمون با پارسا مصدق خبرنگارمون در مسکو دچار مشکل شده، ولی کلیات آنچه که وزیر خارجه ایران در دیدار با همتای روسش در مسکو گفت رو براتون بیان کرد. از مسکو بریم به لندن، جایی که وزیر خارجه آمریکا در دومین روز با بوریس جانسون نخست وزیر دیدار کرده. این سفر به شدت تحت تاثیر تنش‌های روزافزون بین چین و غرب قرار گرفته. چین واقعا شرم‌آوره، به جای اینکه به دنیا کمک بکنن منافع خودشون رو خواستن پیش ببرن و نشون دادن که دورو هستن. ما صحبت کردیم همچنین در مورد هنگ کنگ و اینکه چگونه آزادی‌های اونجا داره زیر پا گذاشته میشه و همچنین نظامی کردن دریای جنوب چین و رویارویی چین با هند. میخوام از این فرصت استفاده بکنم تا تبریک بگم به دولت بریتانیا به خاطر پاسخی که به این چالش‌ها داده و تصمیمی که گرفتن که ممنوع بکنن هواوی رو از همکاری آینده در شبکه 5G و دیروز هم قرارداد استرداد مجرمان رو بریتانیا تعلیق کرد و تحریم تسلیحاتی میخواد انجام بده. ما از این تصمیمات حمایت میکنیم و فکر میکنیم که تصمیمات درستی هستن. مایک پومپئو بود وزیر خارجه آمریکا که در لندن به سر میبره. سوران قربانی خبرنگار ما از روبروی دفتر نخست وزیر بریتانیا در مرکز لندن با ما. سوران، به نظر میاد که وزیر خارجه آمریکا از واکنش‌هایی که بریتانیا داره به چین نشون میده خرسند هست. آره دقیقاً، به نظر من این هدف اصلی مایک پومپئو در این سفرش بود که بتونه اعتماد بریتانیا رو جلب کنه و بریتانیا رو به کمپین خودش علیه چین برگردونه و این
این مسئله رو میتونستیم از هرچند لحن وزیر خارجه بریتانیا خیلی دیپلماتیک تر بود، ولی لحن پومپئو خیلی حمله کرد به چین و بارها از حزب کمونیست چین استفاده کرد به جای دولت چین و ظاهرا مایک پومپئو خیلی خوشحال بود از اینکه میتونه نظر دولت بریتانیا رو جلب کنه و تشکر کرد از اقداماتی که دولت بریتانیا در طول 10 روز گذشته انجام داده علیه دولت چین و ظاهرا دولت بریتانیا داره حرکت میکنه به سمتی که دولت آمریکا ببخشید در حال حرکت است در مقابل با چین. هرچند باید اشاره کرد که دیروز بوریس جانسون گفته بود که اونها به هر قیمتی تن نمیدن به مبارزه و به مبارزه علیه چین و اینکه اونها سیاست چین ستیزی ندارند و رابطشون با چین رو نگه میدارن و این مسئله قابل توجه بود امروز در دیدار پومپئو با بوریس جانسون و همچنین همتای بریتانیش دومینیک راب. ولی در کل باید گفت که هدف اصلی سفر پومپئو جلب حمایت بریتانیا و اینکه اتحاد مشترکی داشته باشن علیه چین. ممنونم از تو سوران قربانی، خبرنگار ما از روبروی دفتر نخست وزیر بریتانیا در مرکز لندن. اسم چین ترجیباً اظهارات مقامات غربی شده. برایان هوک نماینده ویژه آمریکا در امور ایران هم جمهوری اسلامی و چین را دوقلوهای خودکامه‌ای خوانده که به دلیل مجموعه‌ای از اشتراکات مخرب به یکدیگر نزدیک شدند. هوک در مقاله‌ای که در وال استریت جورنال منتشر کرده در مورد عملی شدن تفاهم استراتژیک 25 ساله ایران و چین ابراز تردید کرده و نوشته در 15 سال اخیر چین تنها توانسته کمتر از 27 میلیارد دلار در ایران سرمایه‌گذاری کند. نیوشا سرامی از واشنگتن با ماست. نیوشا، به نظر میاد به روشنی ایالات متحده نگران این گرم شدن روابط تهران و پکن هست. بله اینطور به نظر میرسه، همونطور که برایان هوک مسئول اقدام ایران در وزارت امور خارجه آمریکا در یادداشتش اشاره کرده، هرچند ابراز خوشبینی نکرده از عملی شدنش. همونطور که اشاره کردی گفته سرمایه گذاری که چین در 15 سال گذشته داشته 27 میلیارد بوده و الان بعد از شیوع ویروس کرونا که ضعیف‌تر شده بعیده بتونه 400 میلیارد دلار سرمایه گذاری بکنه در ایران. در عین حال اشاره کرده به اینکه شرکت‌های چینی احتمالاً از تحریم‌های آمریکا نگران خواهند بود و با ایران وارد معامله نخواهند شد و در عین حال گفته که استیصالی که ایران احساس کرده از فشارهایی که آمریکا برش وارد میکنه میتونه موجب بشه که ایران تن بده به قراردادی که با چین در نظر داره و نادیده بگیره حرف آیت الله خمینی رو که گفته کمونیسم باید از بین بره و همینطور حقوق اویغورهای مسلمان که در این کشور پایمال میشه. نیوشا سرامی، خبرنگار ما در واشنگتن دی سی، ممنونم از تو. ساعتی پیش مصطفی کاظمی نخست وزیر عراق وارد تهران شد و با حسن روحانی دیدار کرد. حسن روحانی در کنفرانسی خبری با نخست وزیر عراق گفت دو کشور می‌خواهند روابط تجاریشان را به 20 میلیارد دلار در سال برسانند. شما این هست از رهگذر همکاری با جمهوری اسلامی ایران بتوانیم راهکارهایی برای خارج کردن و بیرون آوردن منطقه از چالش‌ها و تنش‌هایی که از اون رنج میبره پیدا بکنیم. ما فکر می‌کنیم از طریق همکاری و کار کردن با کشورهای مختلف منطقه باید بتوانیم راهکار فراگیری برای پایان دادن به چالش‌ها و مشکلات منطقه پیدا بکنیم. این اولین سفر رسمی کاظمی بعد از انتخابش به عنوان نخست وزیر عراق. قرار بود اولین سفر او به ریاض باشه که به دلیل بیماری ملک سلمان پادشاه عربستان به تعویق افتاد. این اواخر حدس و گمان‌هایی درباره احتمال میانجیگری کاظمی برای بهبود روابط تهران و ریاض مطرح شده بود. مصطفی کاظمی قبل از نخست وزیری سرپرست سرویس اطلاعات ملی عراق بود و سالها قبل هم روزنامه‌نگار بود. اما انتخاب کاظمی به نخست وزیری شاید محصول توافقی بین جناح‌های مختلف سیاسی در عراق بود که بعضیشون به آمریکا و عربستان سعودی و بعضی دیگر به ایران نزدیک بودند. کاظمی به عنوان کسی که در میانجیگری کار کشته است شهرت داره. علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه با ماست. آقای سعدزاده، چه می‌دونیم در مورد این آقای کاظمی؟ شما قسمت اعظمش رو گفتید. ایشون 53 سالشه، 18 سالش بوده که عراق رو ترک کرده زمان صدام حسین.
بعد به کشورهای مختلف جهان رفته، در ایران بوده، در ایالات متحده بوده، ولی به خصوص در انگلستان بیش از همه جا زندگی کرده، پاسپورت انگلیسی هم داره و همونطور که شما گفتید یک ژورنالیست حرفه‌ای بوده، سالها سردبیر مجله نیوزویک برای بخش عراقیش بوده و در 4 سال آخری هم که قبل از اینکه نخست وزیر بشه رئیس سازمان اطلاعات و امنیت عراق بوده و همه ناظرین عراق به هر حال دوست و دشمن میگن که یکی از حرفه‌ای ترین آدم‌هایی بوده که تا به حال در رأس دستگاه اطلاعاتی عراق بوده، بدون ایدئولوژی، خیلی به عنوان یک فرد اطلاعاتی مهم. بعضی از گروه‌های هشت شعبی اون رو ضد ایران میدونن و در صحبت‌هایی هم که امروز در تهران کرد کم یا بیش نشون داد که مرد وطن پرستی است که علایق عراق رو بر علایق ایدئولوژی و غیره ترجیح میده. با اینکه شیعه هست، همونطور که شنیدید گفتش که من سعی میکنم عراق رو از مجادلات منطقی دور بکنم و برخلاف اون چیزی که ایران میخواد فکر میکنم در پی این باشه که نیروهای آمریکایی عراق رو ترک بکنن. ممنونم. علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه. آمار رسمی جانباختگان بیماری کووید 19 در ایران بار دیگر با رکوردی تازه روبرو شده. 229 نفر در یک روز. مجموع جانباختگان بنابر آمار رسمی وزارت بهداشت حالا از 14600 نفر هم گذشته. اگرچه برخی مراکز تحقیقاتی میگویند آمار واقعی جانباختگان 2 تا 3 برابر این است. برای جزئیات بیشتر با محمد کاظم عطاری، پزشک و پژوهشگر پزشکی اجتماعی از واشنگتن دی سی همراه هستیم. آقای عطاری، به نظر میاد که این داستان موج دوم در ایران به صورت جدی شروع شده. این چنین به نظر میرسه. ما همش منتظر بودیم که حداقل موج اول به صورت کنترل بشه، ولی متاسفانه اینجوری نشد و در ادامه اون شاهد افزایش هستیم. کشورهایی که با ایران موج دوم رو در واقع و افزایش رو داشتن، پاکستان یا کشورهای دیگه و شرق آسیا، طی روزهای اخیر 7 روز اخیر کاهش داشتن، اما ایران همچنان رو به افزایش هست و جای نگرانی هست که علاوه بر افزایش تعداد مبتلایان، متاسفانه افزایش تعداد مرگ و میر رو ما داریم و بسیار نگران کننده است. لود بیماران در بیمارستان ها بسیار بالاست، به طوری که الان بیمارستان های اختصاصی درمان کرونا همه تکمیل شدن و بیماران دارن ارجاع داده میشن به بیمارستان های عمومی که تخصص کمتری دارن و همین باعث شده که هم بیماری انتشار پیدا بکنه در بین کادر درمان در بیمارستان های عمومی تر و هم این که متاسفانه ما شاهد این باشیم که آمار مرگ و میر کمی بالاتر از حد انتظار هست و به همین دلیل هست که هنوز همه منتظر یک اقدام واقعا جدی و عملی هستند، اما این اتفاق نمیافته و ایران منحنی بالا روندش همچنان داره بالا میره و هیچ کنترلی روش تا الان انجام نشده و اقدام جدی هم انجام نشده. اقدامات همه به صورت مقطعی، به صورت موردی هست و اصلا یک برنامه فراگیر و کلی متاسفانه برای کنترل اون هنوز به اجرا در نیامده و همه فقط منتظر هستند. اما نکته قابل توجه این است که خوشبختانه طی روزهای اخیر در بسیاری از شهرها و مجامع عمومی می‌بینیم که مردم با استقبال زیادی به سمت ماسک رفتن و دارن ماسک رو استفاده می‌کنن که این قدم بسیار خوبی هست در کنترل بیماری و کنترل شیوع بیشتر. دکتر عطاری در واشنگتن دی سی، ممنونم از شما. دیمیترو کولبا، وزیر خارجه اوکراین، از احتمال سفر یک هیئت ایرانی به کیف برای مذاکره درباره پرداخت غرامت به بازماندگان هواپیمایی اوکراینی خبر داده. وزیر خارجه اوکراین گفته کشورش این ادعای جمهوری اسلامی را که انهدام هواپیما نتیجه خطای انسانی بوده نمیپذیرد و خواهان بررسی عملکرد سامانه کنترل هوایی ایران به طور کلی است. بررسی و تحلیل داده‌های جعبه سیاه هواپیمای اوکراینی که دیروز در پاریس دانلود شد، امروز با حضور نمایندگان 6 کشور و شرکت هواپیمایی بوئینگ آغاز می‌شود. خبرنگار ما نیلوفر پور ابراهیم از پاریس با ماست. نیلوفر، می‌دونم که با تعدادی از طرف‌های درگیر این ماجرا صحبت کردی. واکنشات چه بوده؟ آخرین چیزهایی که می‌دونیم در مورد این جعبه سیاه چه است؟
کارها همچنان ادامه داره. تا جایی که من دقایقی پیش با نماینده BAA صحبت می‌کردم گفت همچنان در حال بحث و بررسی داده ها هستند. شاید مهمترین صحبتی که داشتم و اطلاعاتی که گرفتم از مسئول TSB دفتر ایمنی حمل و نقل کانادا بود، کسی که یک گروه رو برای اینجا به پاریس فرستاده. خانم کتی فاکس به ما گفت که با توجه به اینکه ایران هدایت تحقیقات رو بر عهده داره و با توجه به قوانین بین‌المللی از جمله ضمیمه 13 کنوانسیون ایمنی هوانوردی بین‌المللی ایکائو، ایران این اختیار رو خواهد داشت که اطلاعات رو به اون شکلی که میخواد در اختیار بقیه بذاره و متاسفانه در این مرحله کشورهای دیگه نمیتونن در این موضوع دخالتی داشته باشن. اما گفت که اطمینان میده که در صورتی که گزارش که ایران منتشر میکنه سوالهایی داشته باشه، نقصهایی داشته باشه، اطلاعات گمراه کننده حتی اگر بده، اون وقت این کشورها وارد عمل میشن و ایران رو مجبور خواهند کرد که پاسخگو باشه و سوالهای بی جواب رو در واقع با مستندات جواب بده. ممنونم از تو نیلوفر پور ابراهیم، خبرنگار ما در پاریس. خب حالا ایران که قبول کرده هواپیما رو خودش زده، چرا خوندن جعبه سیاه این همه مهم شده؟ در واقع جواب شاید در یک کلمه خلاصه بشه: بی‌اعتمادی. در واقع صادق نبودن مقامات جمهوری اسلامی که میدونستن هواپیما هدف قرار داده شده ولی انکار میکردن و بعد هم کشمکش و بدقولی هایی که سر تحویل جعبه سیاه به راه افتاد موضوع رو حساس تر کرده. در زیر ذره‌بین امشب میبینیم که جعبه سیاه اصولاً چیست و چه اطلاعاتی ممکن است از آن خارج شود. خب جعبه سیاه اصلاً چیه و قرار چی به ما بگه؟ چیزی که به جعبه سیاه معروفه نه یک جعبه که اتفاقاً دو تاست. سیاه هم نیستن، نارنجیان. هرچند سابقه ایده و ساخت جعبه سیاه به دهه 40 میلادی میرسه، اما وقتی 5 فروند از نخستین جت‌های تجاری در طی 2 سال 5 بار سقوط کردن، جعبه طراحی شد تا غیر از اطلاعات پرواز بگه قبل از سقوط چه اتفاقی افتاده. نام فنی این جعبه ها در فارسی پروازنگاره. جعبه اول برای ضبط اطلاعات پرواز، اطلاعاتی مثل ارتفاع پرواز، جهت پرواز، میزان سوخت، دمای کابین و اطلاعات دیگه. تا 25 ساعت اطلاعات تکنیکی پرواز رو هم ذخیره میکنه. و دومی که شاید در مورد پرواز اوکراین مهم باشه، ضبط صداهای اتاقک خلبانه. فقط هم شامل مکالمات نمیشه، صدای موتور، آژیر خطر و صداهای دیگر رو ضبط میکنه. مثلا کمک خلبان هواپیمای آلمانی که ایرباس جرمن وینگز رو عمدن به کوه زد، یادتونه دلیل حادثه رو از همین جعبه دوم فهمیدن. جعبه سیاه نزدیک دم هواپیماست، جایی که گمان میره که کمترین آسیب رو در یک حادثه احتمالی میبینه. اون چیزی که در واقع نمیخوان آسیب ببینه این مموری یا حافظه است. دورش یک عایق حرارتیه و دوباره یه پوشش دیگه هم از فولاد و تیتانیوم دورش هست که ازش محافظت بیشتری میکنه. این دستگاه رکورد وایسه که صدای خلبان رو رکورد میکنه. این هم دستگاه در واقع افتیار هواپیماست که پارامترهای هواپیما رو رکورد میکنه و خوشبختانه حافظه هم سالم هست. حافظه دستگاه هم افتیار هم سیریال که قابل دانلود و هر دو قابل بررسی هست دیگه. متشکرم. هر دو سالم و قابل بررسی. این دوتا جعبه خیلی مقاومن. بیش از 1000 درجه سانتیگراد گرما و نیروی گرانش بسیار بالایی رو تحمل میکنن و البته ضد آبن. اگه یادتون باشه ایران گفته بود جعبه سیاه هواپیمای اوکراینی آسیب دیده. این پس به این معنی نیستش که مموری یا حافظه‌شون هم آسیب دیده باشه. شاید بپرسید که این دسته که اینجا گذاشتن کارش چیه؟ این برای اینه که اگه هواپیما توی آب سقوط کنه تا 30 روز هر 1 ثانیه سیگنالی منتشر کنه که بتونن پیداش کنن تا عمق 14000 پای، البته یا حدوداً 4200 متری. منطقه چند مایلی کجا؟ مایلش رو من نمیتونم تشخیص بدم ولی فکر کنم طرف پیام کرده جنابش. چند مایلی کجا؟ الان ما نورش رو میبینیم از اینجا.
نشده. چجوریه نورش به چه صورتیه؟ نور مشکی دیگه. حالا سوال اینه که تو دوره‌ای که تو جیب همه ما موبایل با GPS هست، چرا اطلاعات پرواز به صورت لحظه‌ای مخابره و ضبط نمیشه؟ چرا چسبیدیم به 2 تا جعبه نارنجی؟ البته که راه‌های دیگری هم وجود داره و پیشنهاد هم شده، اما مسائل امنیتی، حریم خصوصی شرکت‌ها و استقلال سیاسی کشورها از جمله پیچیدگی‌های سر راه سیستم‌های جدیدن. فعلا مجبوریم به همین جعبه سیاه که در واقع نارنجیه اکتفا کنیم. از دوشنبه فرانسه بررسی و تحلیل جعبه سیاه هواپیمای اوکراینی رو شروع کرده و مراحل اولیه هم موفقیت‌آمیز بوده. کارشناسان میگن اگر ضربه عمدی به جعبه سیاه وارد شده باشه مشخص میشه. احتمالاً نتیجه این تحقیقات به زودی منتشر بشه و شاید جنبه‌های دیگری از این فاجعه رو برملا کنه. خانواده‌های کشته شدگان میگن این تازه قدم اول تحقیقات و دادخواهی ادامه داره. قبل از برنامه از دسموند راس که به دولت‌ها و شرکت‌های هواپیمایی مشاوره می‌دهد پرسیدم چقدر این امکان وجود دارد که اصولاً جعبه سیاه دستکاری شود. دو تا دستگاه ثبت و ضبط در هواپیما هست. یکی دستگاه ضبط صدای کابین خلبانه که همیشه امکان دستکاری کردنش هست. مثلا میشه قسمتی از صداشو عوض کرد یا پاک کرد و یا میشه به کلی خاموشش کرد. یکی هم دستگاه ثبت داده های هواپیماست که دسترسی بهش بسیار دشوارتره و نمیشه درش دخل و تصرف کرد. شنیدن یا خوندن داده های این دستگاه نیاز به تجهیزات بسیار ویژه داره و به واقع هر اقدامی برای دخل و تصرف در داده های این دستگاه به سادگی و به فوریت قابل تشخیصه. این دستگاه طوری طراحی شدن که در سقوط و انهدام هواپیما دوام بیارن و خراب نشن و طوری طراحی شدن که هیچ کس نتونه بدون تجهیزات لازم اونها رو باز کنه. در حقیقت در کل دنیا فقط 7 یا 8 لابراتوار هستن که میتونن داده های این دستگاه رو تحلیل کنن. دسموند راس بود یکی از کارشناسان امور هوانوردی. رهبران اتحادیه اروپا سرانجام بعد از چند روز بحث و مذاکره بودجه 7 ساله 1800 میلیارد یورویی برای مقابله با بحران کرونا را در اتحادیه اروپا و احیای اقتصادی تصویب کردند. بخش مهمی از این بودجه باید به بهبود وضعیت محیط زیست و همینطور فناوری‌های دیجیتال اختصاص بیابد. احمد صمدی خبرنگار ما از برلین با ماست. احمد، میدونم که اختلافات زیاد بود، به خصوص 4 کشور اروپایی مخالفت‌های جدی داشتن با بخشایی از این توافق. چه شد که بالاخره در نهایت به این توافق بزرگ رسیدن؟ فردا اونایی که اومدن این طرح دادن در واقع 2 تا نگرانی بسیار عمده داشتن. یکی این بود که اقتصاد اروپا داشت کوچیک میشد و قدرتش رو از دست میداد، به طوری که گفتن در ماه گذشته 8.7% توان اقتصادش رو از دست داده. مسئله دوم و نگرانی دوم از همگسیختگی بود که تهدید میکرد کشورهای اروپایی رو. بر همین اساس هم آلمان و فرانسه به عنوان کشورهای پیشرو اومدن و طرح نجات رو دادن که قرار شد 750 میلیارد یورو باشه که 500 تاش بلاعوض و 250 تاش به صورت باشه که این طرح تغییر که در 5 روز مذاکرات اینو برای اینکه جلوگیری بشه از این از همگسیختگی و در واقع نجات اقتصادی انجام بشه و بتونن که قدرت خودشون در مقابل رقبا مثل چین و آمریکا حفظ کنن، این طرح رو تصویب کردن و قرار شد که بخش عمدهش رو به صورت بلاعوض باشه که 390 میلیارد باشه و 360 میلیارد هم به صورت وام‌های بلند مدت خواهد بود که تا سال 2058 باز پرداختش طول خواهد کشید. ممنونم از تو احمد صمدی خبرنگار ما در برلین در مورد وضعیت اتحادیه اروپا برای کمک به کرونا فقط در اتحادیه اروپا بحران ایجاد نکرده. امسال بدترین تابستان تاریخ سینما بعد از جنگ جهانی دوم بود. این روزها دیگر خبری از سالن‌های سینمای مملو از تماشاگران نیست. در چین از دیروز بعد از 6 ماه سالن‌های سینما دوباره باز شدند. کشوری که دومین بازار سینما بعد از آمریکا به حساب میاد. این وسط هالیوود امید به دستان این ابرقهرمان فیلمساز بسته بود. کریستوفر نولان که قرار بود با فیلم جدیدش تنت طلسم سالن‌های سینمای متروکه رو بشکنه و مردم رو به سینما بکشونه. There are people in the future who need us. Who need Tenet. We need to save them here and now.
خبر بعد این که اکران فیلم تنت دوباره به تعویق افتاده و این سینمادارها و سینما دوستان رو حسابی نگران کرده. این نمودار رو ببینید. هفته پیش در آمریکا سینماها حدود $500,000 فروش کردن. میدونین سال پیش همین موقع چقدر بود؟ نه $500,000، نه $1,000,000 و نه $10,000,000. پارسال همین موقع ها بیش از $200,000,000 فروش داشتن. یعنی درآمد هالیوود 371 برابر امسال بود و این فقط درد یک هفته است. گزارش‌های مختلفی از ضرر $5 میلیارد صنعت سینمای جهان و همینطور ضرر $2 میلیارد سینمای چین میگه. در ایران سینماها از اسفند تعطیل شدن. یکی دو هفته اگه یادتون باشه تیر ماه باز شدن ولی دوباره با موج دوم کرونا تعطیل شدن. تعداد تماشاگران سینما در تیر ماه 44,000 نفر اعلام شد که نسبت به سال قبل 80% کمتر شده. خیلی از سینماگران ایرانی هم بیکار شدن. خیلی کوتاه، امید حبیبی اینجا با ماست که میدونم امسال به سینما نرفته، چطوری تحمل کردی؟ اصلا خیلی وحشتناک بود، واقعا نمیشه تحمل کرد. ببین فردا سینما یک تفریح ارزان و ساده است در خیلی از کشورهای دنیا، از هندوستان، چین، آمریکا، حتی بریتانیا، خیلی از کشورهای اروپایی هست. حالا شاید در ایران یک کمی گرون باشه و تماشاگرها در واقع این تفریح ساده و ارزانشون از دست دادن و صنعت سینما با یک بحران شدید مواجه. ممنونم از امید حبیبی با توضیحات کوتاه، مختصر، مفید و ما هم میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا فردا، بدرود.